مرواری نوشته صادق هدایت با نام مستعار هادی صداقت، انتشارات 333، راوی قاسم قرداغی، ویرایش و پخش از مجله اینترنتی آوای بوف، تاریخ اجرا زمستان 96، تعداد صفحات 127 صفحه. این مجموعه از روی نسخه اصلی و بدون تغییرات اجرا شده است و شامل 12 فایل صوتی می باشد. avayaboof.wordpress.com اگر باورتان نمی شود بروید از اونایی که 2-3 خشتک از من و شما بیشتر جر دادن بپرسید. گیرم که دوره بروی توپ مرواری رو ندیده باشن. حتما از پیر و پاتالهای خودشون شنیدن. این دیگر چیزی نیست که من بخوام از تو لنگم در بیارم. عالم آدم میدونن که در زمان شاه شهید توپ مرواری توی میدون ارگ شق و رق روی قنداقش سوار بود. بر نگاه میکرد. بالای سرش دهل و نقاره میزدن. هر سال شب چهارشنبه سوری دورش قلقله شام میشد. تا چشم کار میکرد مخدرات یائسه، بیوه های نروک و چروکیده، دخترای تازه شاشکف کرده، ترشیده های حشری یا نابالغای دم بخت از دور و نزدیک هجوم می آوردن و دور این توپ طواف میکردن، به طوری که جا نبود سوزن بندازی. اون وقت اونایی که بختشون یاری میکرد سوار لوله توپ میشدن، از زیرش در میرفتن یا اینکه دخیل به قنداقش و چرخش میبستن یا اقلا یک جای تنشون رو بهش میمالیدن. نخورد نداشت که تا سال دیگه به مرادشون میرسیدن. زنهای ناامید امیدوار میشدن، ترشیده ها ترگل و ورگل میشدن، خانه بابا مونده ها به خونه شوهر میرفتن. زنهای نروک هم 2-3 تا بچه دوقلو از سر و کولشون بالا میرفت و بچه هاشون هی بهونه میگرفتن که ننه جون من نون میخوام. قراول نگهبان توپ هم تا سال دیگه نونش توی روغن بود. 2 تا شش داشت، 2 تای دیگه هم قرض میکرد و توپو میپایید که مبادا خال شلخته ها بلندش بکنن و تا دنیاست آن را وسیله بخت‌گشایی خودشون قرار بدن. این حکایت 20 سال و یا 150 سال پیش است. یادش بخیر دوره ارزونی و فراوانی بود. 5 شایی که میدادی 7 تا تخم مرغ میگرفتی. روغن سیری 3 شایی بود. با 100 دینار یه نون سنگک خشخاشی برشته میدادن به درازی آدم. توی سرتخت بربریا یه خونه بیرونی و اندرونی مای 15,000 و 3 شایی و 3 تا پول کرایه میرفت. معقول هنوز زنها دل و دماغ داشتن و سالی 1 جوال گوینده لا اله الا الله به جامعه تحویل میدادن. هنوز زوار هر چیزی تا این اندازه در نرفته بود و تخم لق منشور آتلانتیک و اعلامیه حقوق بشر و سایر حرفای قلمبه سلمبه رو توی لپ ملت نشکسته بودن. هر چیزی معنی و اندازه‌ای داشت. اینجا هم البته نه به طور استثناء بلکه مثل بیشتر جای دنیا یه پادشاه قدرقدرت مستبد و 2 آتیشه داشت که از سیبیلش خوب میچکی، به طوری که 7 نفر هیزم شکن مازندرانی نمیتونست گردن ستبرش رو بزنه و کسی جرأت نمیکرد فضولی بکنه و بگه ابولی خرت به چند، و اسمشو بابا شاه گذاشته بودن چون که با رعیتاش ندار بود. یک اندرون ولنگواز داشت که از دختر آسیابون گرفته تا دختر پتروس شاه فرنگی رو توی اون چپونده بود و این کارخونه شازده سازیش بود. حالا خیلی حرفا پشت سر این شاه شهید میزنن و 1000 جور اسناد و بهتان بهش میبندن، اما امروز اینجا فردا بازار قیامت. ما باید توی 2 وجب زمین بخوابیم. سر پیری نمیتونیم گناه کسی رو بشوریم و مشغول و ذمه مرده مردم اون هم بابا شاه بشیم. از شما چه پنهون توی اون عهد و زمونه با وجودی که بانک‌های جفت و طاق وجود نداشت خزانه دولت پروپیمون بود.
و زهره شیر میخواست داشته باشه، کسی که بتونه به جواهرات سلطنتی چپ نگاه کنه. بدون عایدی سرشار نفت که در تاریخ ایران سابقه نداشته و معلوم نیست کدوم دولت فخیمه سگخور میکنه، دولت افلاسنامه صادر نکرده بود. اگرچه مشتری آهن پاره و اسلحه قراضه نبود، اما اسم خودش رو ملت پست عقب افتاده نذاشته بود و از خارجی وام و اجاره نمیخواست. بدون سرتیپا و امیر لشکرهای شکمگنده مرزپناه گریزپا کسی جرأت نمیکرد به سرحداتش دست اندازی کنه. بدون متخصصین تبلیغ وطن پرستی که در اثر مرض فشار پول در خارجه ملق بزنند، مردم به مرز و بوم خودشون بیشتر علاقه داشتند. بدون سوز و بریز رادیوهای خاج پرست که آهای مردم دین از دست رفت، گویا که آخوند باسواد و ملای با عقیده بیشتر پیدا می شدن. بیان که شب شیش بگیرن و اسم میهنشون رو عوض کنند، انگار که شهرت و آبروی این آب و خاک در نظر خارجی ها خیلی بیشتر از حالا بود. برای تعلیمات عمومی پستان به تنور نمی چسبوندن، اما هم مردم باسواد بیشتر از حالا پیدا می شد و هم خیلی بیشتر کتاب حسابی چاپ می کردن. ظاهراً چوب تکفیر برای تریاک بلند نمی کردن، اما وافوری خیلی کمتر از حالا بود. باری هنوز جزیره بحرین رو به ارباب واگذار نکرده بودند. هنوز بخشش کوه آرارات فتح الفتوح به شمار نمی رفت. هنوز شاه حق کشتیرانی تو دجله و فرات رو از دست نداده بود و یه تیکه خاکش رو هم به افغانا حاتم بخشی نکرده بود. و برای تمدید قرارداد نفت جنوب هم مردم رو دور کوچه نرقصونده بود، اما اسم خودش رو هم کبیر و نابغه عظیم و شأن نذاشته بود. خلاصه اینکه حساب و کتابی در کار بود، هنوز همه چیز مبتذل نشده بود. مردم به خاک سیاه نشسته بودند و از صبح تا شام هم مجبور نبودند که افتخار غرغره کنند و به رجال بازی های رجال محترمشون هی تفاخر و تخرخر بنمایند. و از شما چه پنهون، مثل این بود که آبادی و آزادی و انسانیت هم یک خورده بیشتر از حالا پیدا می شد. برگردیم سر موضوع توپ مرواری خودمون. گفتیم قراول نگهبون کشیک میداد که خال شلخته ها توپو بلند نکنن. حالا شما گمان میکنید توپ مرواری یه چیز فسقلی بود که میشد اونو زیر چادر و چاخچورشون قایم کنن و جیم بشن؟ العیاذ بالله این یک اشتباه لپی است و ما نمیدانیم چطور چنین خطایی از لای فاق قلم خود نویس ما بیرون جست. برای اینکه درازی لوله این توپ 7 قدم و شعاع دهنش 7 اینچ و وزن گلولش دست کم 77 کیلوگرم و وزن لولش 7 خروار بود. به علاوه 7 کارمند ویژه، یکی برای باروتریزی، دومی برای سنبه زدن، سومی برای کهنه تپوندن، چهارمی برای گوله انداختن، پنجمی برای فتیله گذاشتن، ششمی برای قنداق گذاشتن و هفتمی برای فرمان آتش دادن داشته و همین که در میرفته 7 متر عقب میزده و 7 کارمند محترم خودشو هر دفعه بیریا زیر میگیره. در این صورت یه چیز به این نکره ای رو رستم دستان که سهله، اوج ابن عنق هم سگ یکی بود که بتونه از سر جاش تکون بده. اما لوله این توپ نه تنها از 7 جوش و از 7 فلز گرانبها، آهن و سرب و برنج و ارزیز و روی و مس و آنتیمون ترکیب یافته بود، بلکه عنصر مهمی به نام کانتاریدین در آن وجود داشت. ناگفته نماند که ما به طور کلی به علت بخل و ذلت و خبث جبلت و شر طبیعت از افشای میزان دقیق مواد ترکیب کننده خودداری میکنیم و همچنین نمیگوییم وزن ویژه و حساسیت این مفرق که در اثر مالش و سایش در هر سال 7% از آن میکاهد
و به تشعشع نامرئیان 7 در 1000 می‌افزاید و قدرت استحکام و مقاومت این فلز چقدر است؟ ما نیز از افشای این مطلب دریغ می‌ورزیم. و اگر لوله این توپ را از فاصله 7 متر روی ساختمان 3 اشکوبه خانه خشتی به رسم یادگار ول بکنند، ممکن است طبقه اول و دوم ابداً آسیب نبینند، اما زیرزمین و آب انبار در صورتی که مجزا باشد به کلی خراب می شود. و اینکه اگر آن را تبدیل به مفتول بسیار نازک ذره‌بینی به قطر 7000 میلیمتر بکنند، به احتمال قریب به یقین می شود گفت که 7 دور به کمر کره زمین پیچیده می شود. و یا اینکه اگر فلز را ذوب بنمایند، می شود با آن 77777 سودسودک آمریکایی ساخت. البته این حقیر نابغه عظیم الشأن گمنامی هستم که بعدها دنیا قدرم را خواهد شناخت و مجسمه‌ام را خواهند ریخت و برای فقدانم آب پیاز توی چشمشون خواهند چکانید. ننه من غریبم راه میندازن و روی قبرم گل لاله عباسی نثار میکنن. اما برای اینکه مبادا دانشمندان اروپا مانند انیشتین و لانژون و مادام کوری و ادیسون از کشفیات این حقیر بی‌بضاعت سوء استفاده نمایند و آن را به نام نامی خود غالب بزنند، تا زمانی که پتنت اختراعات و اکتشافات خودم را به صحه ملوکانه و مقامات صلاحیت دار نرساندم، آمار صحیح و ارقام دقیقی که فراهم کردم علل اجاله مغشوش میکنم تا لااقل پس از مرگم این افتخار تاریخی در بس برای میهن عزیزم باقی بمونه. حرف سر کانتاریدین بود که به زعم برخی از علمای عالی مقدار مانند ادیسون و مادام کوری و لانژون و انیشتین خاصیت شهوت انگیز این توپ از دولت سر همین ماده بوده. ولکن چنان که بعد اشاره خواهد شد، معلوم نیست زرادخانه‌چی های بومی کاستاریکا چگونه این ماده را به دست آورده بودند. باز هم ناگفته نماند که بعضی از علمای پسیکوآنالیتیکیا از جمله زیگموند فروید و مغنوس هیرشفلدر خاولوقلیس معتقدند که پرستش و نیایش آلت تناسلی اولین مرحله نشو و نمای فکر مذهب نزد طوایف بشر به شمار می‌رفت. زیرا در آن زمان بشر ساده‌لوح به جز آلت تولید مثل خدای دیگری را به رسمیت نمی‌شناخته و چون در جامعه اون روز زن فرمان روایی داشته و کیابیا و همه کاره بوده و برای انتخاب خدا فقط او حق رأی داشته، لذا آلت تناسلی نرینه رو برای پرستش مظهر الوهیت قرار داده و برگزیده بود. لکن مردها از پرستش آلت تناسل مادینه سر باز زدند و به همین جهت معروف به بت پرست و بیدین و مرتد و زندیق شدند. بعدها برای تبرئه خودشون در جامعه و همدردی با جفت محترمشون بالاخره متوسل به پرستش آلت دوگانه بزرگی شدند تا نه سیخ بسوزه و نه کباب و به مذهب لینگوسانگ گرویدند. از این رو احتمال قوی می رود که توپ مرواری نه به منظور جنگی بلکه از نظر شباهتی که لوله توپ با آلت تناسل دارد برای اجرای مراسم مذهبی فالوس ساخته شده باشه، چنان که بازماندگان پیروان این طریقت رو در معابد لینگم در هندوستان می توان یافت. پس به طوری که ملاحظه می‌فرمایید تحقیقات علمی و فلسفی به ما ثابت میکنه که علت تمایل به پرستش این توپ یکی خاصیت شهوت انگیز کانتاریدین بوده که یک جور شقاقل ماهی سقنقر اسپانیولی می باشد که در آلیاژ توپ وارد کرده بودند
و دیگری خاصیت اشتهاآور مناظر و مرایایی و هیکل آن. از این قرار عقیده و ایمان به این توپ مبتنی بر یک جور مذهب طبیعی و عمومی و ناشی از تمایلات ذاتی بشری بود، نه الکی و آشکشکی مانند سایر عقاید و ادیان و اوهام.